درود بر شما. امروز میخوایم بریم با هم دیگه داستان برند نایکی رو بررسی کنیم. برندی که در حال حاضر 30% کتونی‌های فروخته شده در کل کره زمین برای این برنده. از سال 2003 یک دستاورد خیلی بالی داشته. بعد از قراردادی که با کریستیانو رونالدو بسته، از همون سال تا به امروز هیچ وقت مجموع فروش دو رقیبش یعنی آدیداس و پوما به اندازه فروش این تک برند نرسیده. بریم جلو با هم دیگه ببینیم که چه اتفاقی افتاد و چی شد که نایکی امروز متولد شد. سال 1938 یه آقایی به اسم فیلیپ نایت متولد میشه. ایشون برخلاف بقیه کارآفرینایی که ما در این کانال بررسی کردیم، در یک خانواده ثروتمندی به دنیا اومد. پدرش وکیل بوده، مادرش هم خانه‌دار بوده و از نظر مالی شرایط خیلی خوبی داشتن. حالا ایشون این وضعیت مالیش این رو سوق میده به سمت درس خوندن. دبیرستان خودش رو در دانشگاه اورگان در رشته اقتصاد میخونه و بعد از اینکه دبیرستانش تمام میشه وارد دانشگاه استنفورد میشه، رشته اقتصاد رو ادامه میده و در نتیجه کارشناسی ارشد خودش رو در دانشگاه استنفورد در رشته MBA در سال 1962 به پایان میرسونه. آقای فیلیپ خیلی دونده و ورزشکار ماهر و حرفه‌ای بوده. همین دلیل هم باعث میشه در آینده به سمت کفش و احداث برند نایکی بره. بعد از اینکه فارغ التحصیل میشه با خودش فکر میکنه که چقدر خوب میشد ما کفشایی داشتیم که راندمان و کیفیتشون بالاتر از کفشای موجود در بازار آمریکا میشد. آقای فیلیپ به فکر این بود که اگر کفش بهتری میشد میتونست عملکرد ورزشی ما رو بهتر بکنه. از طرفی هم خب چون تحصیل کرده رشته اقتصاد بود میدونست که در ژاپن داره چه اتفاقی میفته. از نظر فرهنگی، از نظر اقتصادی، چه از نظر نظامی، اقتصاد غذایی و پوششیشون داره زمین تا آسمون فرق میکنه. با خودش میگه که من برم در آمریکا بگردم، کفشای ژاپنی رو پیدا بکنم و ببینم آیا عملکرد بهتری دارن مثل بقیه اختراعات ژاپنی، آیا میتونه راندمان و عملکرد رو بالا ببره. شروع میکنه توی آمریکا چند تا مغازه رو سر میزنه و دنبال نمایندگی های کفشای ژاپنی در آمریکا میگرده و متاسفانه هیچ نمایندگی رو پیدا نمیکنه. حالا این متاسفانه توش خوشبختانه ای هم وجود داره. فیلیپ به این نتیجه میرسه که اگر کفشای ژاپنی نیستن شاید یک فرصت مناسب و عالی باشه که من برم ژاپن و کفشای ژاپنی رو به آمریکا وارد بکنم. همون سال 1962 فیلیپ جمع میکنه میره ژاپن و میگرده دنبال کفشای ژاپنی مناسب. یه چند مدتی رو اونجا میگذرونه، کفش مناسب پیدا نمیکنه و در آخر یک شهری به اسم کوبن در ژاپن میبینه که یک نمایندگی کفشی هست به اسم اونیتا سوکا تایگر. این همون کتونی‌های تایگری هستن که یه مدتی در ایران هم موجود بود و حتی خودم هم ازشون استفاده کردم. آقای فیلیپ میبینه کیفیت این کفش‌ها خیلی بیشتر و بالاتر از کفش‌های موجود آدیداس و پوما در آمریکا هستن. به خاطر همین به نمایندگی میگه آقا من میخوام که این کفش رو وارد آمریکا بکنم. ولی خب اینکه هر کسی پاشه بره در یک نمایندگی و بگه من کفش شما رو میخوام ببرم آمریکا، واسهشون از نظر ذهنی معقول نیست که بهش باور بکنن دیگه. آقای فیلیپ هم شروع میکنه به دروغ بافی کردن. میگه آقا من یه شرکتی دارم به اسم BRS Blue Ribbon Sport و کار من واردات کفشه. من کفش رو تا الان از آلمان وارد میکردم، الان میخوام از ژاپن کفش وارد بکنم به آمریکا. شما به من کمک کنید، بذارید من با رئیس شما صحبت بکنم، اگر اجازه بدید من نمایندگی کفش شما رو در آمریکا بگیرم. فیلیپ رو اجازه میدن که با رئیس مجموعه یعنی آقای کیاچیرو صحبت. آقای کیاچیرو باهاش صحبت میکنه و ایشون آقای فیلیپ بهش میگه که من نمایندگی کفش شما رو میخوام و بهتون قول میدم در آمریکا برند کفش شما خیلی موفق میشه. آقای کیاچیرو هم بهش اعتماد میکنه، میگه مشکل نیست، بیا قرارداد ببندیم، شما از این به بعد نمایندگی رسمی ما رو در آمریکا راه اندازی بکنید. فیلیپ هم قرارداد رو قبول میکنه، قرارداد رو میبنده و برمیگرده آمریکا. وقتی که میرسه به آمریکا به این نتیجه میرسه که ای بابا من نه توانایی فروش این همین کفش رو دارم، نه مغازه دارم، من نه تا حالا تجربهش رو داشتم. و با خودش فکر میکنه که اون کفشا که از ژاپن اومدن من چطور میتونم اینا رو بفروشم. بالاخره کفشا از ژاپن میان و آقای فیلیپ یه ایده بکر به ذهنش میرسه. میگه میرم جاهایی که دونده‌ها و ورزشکارا حضور دارن اونجا بساط میکنم. کفشا رو پشت ماشینش بار میزنه، میره دور میادین دوندگی، سالن‌های ورزشی و دانشگاه‌ها، کفش رو به اصطلاح بازاریابی روبرو و شخص به شخص میفروشه. خب گفتم آقای فیلیپ خودش ورزشکار بوده و وقتی کفش رو پا میزنه میفهمه که این کفش به درد بخور و ارزشمندیه.
همین باعث میشه که توی فروش به مشکل نخوره. هر کسی این کفش رو میپوشید، از پوشیدنش و استفاده ازش کاملا داشت لذت میبرد و استفاده میکرد. حالا یه مدتی میگذره، آقای فیلیپ همه این کفشا رو میفروشه، مجدد از ژاپن سفارش جدید میده. من یک گپی این وسط باز بکنم. ببینید آقای فیلیپ تحصیل کرده دانشگاه استنفورد بود، مدرک کارشناسی ارشد داشت. شاید اگر خودم در اون جایگاه بودم به سختی به خودم اجازه میدادم که کنار خیابون برای فروش کفش بساط بکنم. ولی خب ایشون به جای اینکه به دنبال کارمندی باشه و فکر این رو داشته باشه که بره کارمند یک مجموعه بشه، شروع کرد به ساختن کار برای خودش و نتیجهش رو هم در آینده دید. خب بهتون گفتم آقای فیلیپ در این کار کاملا موفق بود، درآمد خوبی هم عایدش میشد، ولی فیلیپ میدونست که این راهش نیست. اگر میخواد به یک موفقیت بزرگ، به یک دستاورد خاص برسه، کار درستی نیست که کنار خیابون بساط بکنه. و تو ذهن خودش مرور کرد و یک آقای رو یادش اومد، آقای بیل باورمن. آقای بیل باورمن یکی از معروفترین و محبوبترین و شناخته شده ترین مربی ها اون زمان در کل آمریکا و در کل جهان بوده. خیلی از شاگرداش در مسابقات المپیک هر ساله شرکت میکردن. آقای فیلیپ هم در دانشگاه استنفورد شاگرد آقای بیل باورمن بوده. میره پیش آقای بیل باورمن، این کفشا رو میبره پیششون نشون میده، میگه آقای بیل من همچین کفشی رو رفتم از ژاپن پیدا کردم که خیلی عملکرد بهتری از کفشای موجود در بازار آمریکا داره، بیا با هم دیگه روی این سرمایه گذاری بکنیم و این کفشا رو شروع به فروش بکنیم و به عنوان یک شرکت عملکرد رسمی تری داشته باشیم. آقای باورمن هم این کفشا رو پا میزنه و خوشش میاد، میبینه که واقعا کیفیت و عملکرد بهتری دارن. گویا با فیلیپ قرارداد میبنده و با همدیگه یک شرکت تأسیس میکنن. حالا جالبه که اسم این شرکت رو همون شرکتی میذارن که فیلیپ دروغش رو تو ژاپن بسته بود، BRS Blue Ribbon Sport. بعد از اینکه این شرکت رو احداث میکنن، نفری $500 پول رو میذارن روی همدیگه، میشه $1000 و میفرستن ژاپن پیش آقای کیاچیرو و در نهایت 600 جفت کفش از آقای کیاچیرو خریداری میکنن. و در واقع اون شرکت ساختگی تو ذهن فیلیپ به واقعیت میپیونده. فیلیپ هم قراردادی که با آقای کیاچیرو بسته بود به اسم شرکت BRS بسته بود. بعد از اینکه این قرارداد تکمیل میشه و به اصطلاح رسمیت میگیره، چون BRS تازه متولد شد، اینا گفتم 600 جفت کفش میگیرن. این اتفاق در سال 1964 برای این دو نفر و شرکت BRS و تایگر افتاده. اینا 600 جفت کفش رو میگیرن و بعد از واردات سرعت فروششون افزایش پیدا میکنه. چرا؟ چون آقای بیل باورمن مربی بوده و خیلی شناخته شده تر از این فیلیپ بوده دیگه. مسلما شروع میکنه به فروش کفش بین شاگردهاش و مربیهای دیگه. 600 جفت کفش رو در کمتر از 20 روز آقای فیلیپ و بیل باورمن با هم میفروشن. خیلی اتفاق جالبیه که این 20 روز فروش کفش میشه روزانه 30 جفت کفش میفروشن. این عدد یک عدد خیلی زیادیه دیگه مسلما. حالا بعد از 20 روز مجدد سفارش میدن و کفشی جدید میگیرن و هی این کار رو به مرور تکرار میکنن. این کار رو 1 سال بدون هیچ مغازه‌ای انجام میدن. پایان 1 سال $20,000 سرمایه جمع میکنن، پسنداز میکنن و فیلیپ میگه آقا حالا وقتش رسیده ما یه خورده به کارمون رسمیت بیشتری بدیم و برای تسهیل کردن کار یک مغازه‌ای رو اجاره بکنیم. میرن در مرکز شهر یه مغازه اجاره میکنن و از اونجا به بعد یه خورده کار روی روالتر میشه، یه خورده رسمی تر میشه. فیلیپ میره تو کار بازاریابی، یک فروشنده میگیرن میذارن توی مغازه، کار فروش رو این فروشنده انجام میده و آقای باورمن هم با روابطی که داره کار مشاوره در فروش رو انجام میده. کار یه خورده میفته رو غلطک و فروش اصولی تر پیش میره. به همین روند و منوال درآمدم خوب بوده. اینا چند سالی کارشون رو تا سال 1970 به همین منوال ادامه میدن، تا اینکه سال 1970 آقای بیل باورمن برمیگرده به فیلیپ میگه که آقا من یه سری ایده دارم که میتونیم این کفشا رو بهتر بکنیم از نظر عملکردی و از نظر پوششی و حتی از نظر ظاهری، که ورزشکاری که از این کفشا استفاده میکنه لذت بیشتری از استفاده از اونا ببره. فیلیپ هم میگه مشکل نداری، شما طرحات رو بده به من میدم به آقای کیاچیرو، مسلما ایشون استقبال میکنه و ما میتونیم به راحتی این کفشا رو هم تولید بکنیم و در آمریکا بفروشیم. ولی آقای باورمن یه صحبت خیلی قشنگ میکنه، میگه حیفه که من این تجربه خودم رو که در کفش دارم میریزم به صورت رایگان بدم به یک مجموعه دیگه که این مجموعه ازش استفاده بکنه به اسم برند خودش. ما باید بر خودمون یه دونه شرکت بزنیم. این میشه اساس و چارچوب و
فونداسیون اولیه‌ای که در ذهن این دو نفر برای برند نایکی ریخته شد. حالا چه اتفاقی میفته؟ فیلیپ از این حرف کاملا حمایت میکنه، میگه خب 2 سال تا پایان قراردادمون با شرکت تایگر مونده، ما بیایم این 2 سال رو روی این زمان بذاریم که چطور میتونیم کفش رو تولید کنیم، چند نمونه کفش تولید بکنیم، استفاده بکنیم و ببینیم آیا داریم نتیجه میگیریم ازش یا نه. اینا شروع میکنن در طی این 2 سال آزمون خطای خودشون رو میدن و میبینن که کفشایی که دارن تولید میکنن خیلی ارزشمند. اوایل سال 1972 بود و اواخر قراردادشون با شرکت تایگر و اینا یه سری داده رو کنار هم دیگه میچینن. اولین چیزی که نیاز داشتن یک اسم بود. میان اسم نایکی رو از یک فرشته‌ای به عنوان فرشته موفقیت در یونان باستان برمی‌دارن. اسمش نایکی بوده و اون رو میذارن روی برند خودشون. و میان برای انتخاب ساخت لوگو میبینن کاری از دست خودشون بر نمیاد. اینو به یه خانومی محول میکنن که لوگو رو واسهشون طراحی بکنه و ایشون این لوگو رو صرفا با $35 براشون طراحی میکنه و بهشون میده. لوگویی که در کل جهان در آینده شناخته میشه صرفا با $35 طراحی شده. حالا اینم این وسط بگم بعد از اینکه برند نایکی به یه سر و سامونی میرسه 500 واحد از سهام این شرکت رو به این خانم به صورت رایگان اهدا میکنن به عنوان اون لطفی که اون موقع در حق مجموعه نایکی انجام داد. حالا از اینا بگذریم، دیگه قراردادشون داشت با تایگر تموم میشد و فیلیپ و آقای باورمن هر چقدر حساب کتاب کردن دیدن راه اندازی یک کارخونه تولید کفش در آمریکا خیلی سخت و دردسرسازه براشون. فیلیپ یه ایده به ذهنش زد، گفت اون موقع که من رفته بودم ژاپن در سال 1962 یه چیز جالب دیده بودم. یه سری از کارخونه ها بودن، حالا به هر دلیلی نتونسته بودن بازاریابی خوبی انجام بدن. کارخونه هایی که همه چی آماده بود ولی تولیدات نداشتن. من میرم ژاپن با اون کارخونه ها صحبت میکنم، طرح خودمون رو میدیم، برند خودمون رو میدیم، لوگوی خودمون رو میدیم و میگیم که با اسم ما برای ما کفش تولید بکنن و ما بر کیفیت اون برند و کیفیت اون تولید نظارت کامل خواهیم داشت. و آقای باورمن میبینه که خب این هزینه براشون خیلی کمتر و ارزونتر تمام میشه و کاملا با حرف فیلیپ موافقت میکنه. فیلیپ پا میشه میره ژاپن، با چند تا کارخونه صحبت میکنه و از یکیشون موافقت 100% رو میگیره. طرح‌ها رو بهش ارائه میدن و برمیگرده آمریکا و اولین کفش‌های نایکی شروع به تولید میکنن. اینجا بود که نایکی به صورت رسمی در سال 1972 متولد شد. نایکی که امروز تبدیل به بزرگترین فروشنده کفش در کل کره زمین شده. یعنی از هر 10 نفر 3 نفر کفشی که میپوشن از برند نایکی هست. خوشبختانه شروع راه اندازی برند نایکی هماهنگ شد با المپیک مونیخ سال 1972. المپیکی که خیلی سر صدا کرد و باعث شد که برند نایکی یک جامپ بسیار قوی بزنه. حالا چطور این اتفاق افتاد؟ اگه یادتون باشه گفتم آقای بیل باورمن یکی از مربیهای معروف اون دوره در کل سطح جهان بود و خیلی از شاگرداش هر سال در المپیک ها میتونستن مقام بیارن. آقای باورمن با تماسایی که گرفت با مربیهای دیگه و شاگردهای خودش اسپانسر خیلی از ورزشکارا در المپیک شد. دستاوردی که آدیداس و پوما به راحتی نمیتونستن بهش برسن. همون سال اول با ارائه برند نایکی در المپیک افراد با خودشون فکر کردن خب مسلماً یک خبری هست که یک برند همچین کیفیتی داره که در سال اول بازیگران المپیک و ورزشکاران المپیک ترجیح میدن از این برند استفاده کنن. این خیلی نقطه عطف خوبی شد. این باعث شد که برند نایکی در سال اولش $2 میلیون فروش داشته باشه. خب مسلماً از فروش آدیداس و پوما کمتر بود، ولی شما فرض بکنید شرکتی که هنوز کارخونه خودش رو در آمریکا تأسیس نکرده $2 میلیون فروش در یک سال داشته. بالای 10-15 تا ورزشکار رو اسپانسر شده بود که 3 تاشون دستاورد خیلی زیادی داشتن. یکیشون طلای المپیک کشتی آورد، یکیشون طلای المپیک ماراتون آورد و یک نفرم نفر 4م دور 500 متر شد. اینا خیلی اثر مثبتی در آینده و شناخته شدن نایکی در بین مردم جهان داشتن. از همون موقع یعنی سال 1972 تا به امروزی که خدمت شما هستم هیچ سالی نشده، حتی سال 2019 که کرونا اومد، درآمد نایکی نسبت به سال قبلتر خودش کمتر بشه. یعنی روز به روز پیشرفت کرد. بعد از اون اتفاقی که سال 1972 در المپیک برای نایکی افتاد، نقطه عطف دوم قراردادش با شخص معروف در سال 1984 بود. شاید بتونید حدس بزنید، آقای مایکل جردن.
در اون سال‌ها آقای مایکل جردن یکی از محبوب ترین ورزشکارا و محبوب ترین بسکتبالیست کل کره زمین بود. 3 شرکت پوما، آدیداس و نایکی سعی می‌کردن با این شخص قرارداد ببندن. هر کدوم از این افراد قراردادهای خودشون رو سر میز آقای مایکل جردن آماده گذاشتن که آقای مایکل جردن یکی از این 3 قرارداد رو انتخاب بکنه. قرارداد پوما خیلی ضعیف بود، همون اول رفت کنار، اما آدیداس و نایکی با هم افتادن توی رقابت. اما نحوه انتخاب مایکل جردن که اینکه چطور شد نایکی رو انتخاب کرد خیلی جالبه. این یه داستانه که صحتش رو در یک داستان انگلیسی شنیدم اما اطمینان ندارم. میگم بهتون، قضاوت با خودتون. میگن که یک بار مایکل جردن 2 طرح رو با خودش داشت، توی خونه نشسته بود رو میز و 2 طرح رو گذاشته بود که کدوم رو انتخاب بکنه. مادر مایکل جردن داشت رد میشد و مایکل ازش پرسید که به من پیشنهاد اسپانسرینگ شده، من کدوم یکی از این 2 رو انتخاب بکنم. مامان مایکل جردن هم با نگاه کردن به 2 لوگو میبینه که برند نایکی لوگوی خیلی خوشگلتری داره. میگه این خوشگلتر، این رو انتخاب کن. علیرغم میل باطنی مایکل جردن، مایکل نایکی رو انتخاب میکنه. و سال 1984 به مدت 5 سال یه قرارداد مستقیم به ارزش 2.5 میلیون دلار با نایکی میبنده و از اون به بعد مایکل جردن باید به مدت 5 سال لباسا و کتانی‌های نایکی رو میپوشید. و آقای فیلیپ فکر میکرد که این قراردادی که با مایکل جردن بسته در 3 سال اول 3 میلیون دلار در میاره و بعد از 3 سال سودآوری خالص برای شرکت میشه. اما برخلاف تصور آقای فیلیپ، این قرارداد در سال اول 100 میلیون دلار درآمد خالص برای شرکت نایکی داشت و از همون سال به بعد بود که سال به سال اختلاف درآمدیش با آدیداس با پوما روز به روز افزایش پیدا کرد و از سال بعدیش درآمدش از آدیداس جلو زد و تا به امروز هم هیچ سالی نشده که درآمد نایکی از آدیداس کمتر بشه. طی قراردادی که آقای فیلیپ توسط نایکی با آقای مایکل جردن بست، یک لاین جدیدی در برند نایکی ایجاد شد و اون لاین ایر جردن بود. لاین ایر جردن تا به امروز محبوب ترین لاین برند نایکی هستش. اینم جالبه بدونید تا زمانی که لاین ایر جردن وجود داره و کتونی های ایر جردن تولید میشه، آقای مایکل جردن درصدی از سود رو برای خودش برمی‌داره و این یک سرمایه گذاری بلند مدت برای آقای مایکل جردن بود. البته اگر برید لیست ثروت رو نگاه بکنید، آقای مایکل جردن با ثروت 4.5 میلیارد دلار که اکثر ثروت خودش رو نه از بسکتبال پلیر بودنش بلکه از همین نایکی گرفته، تبدیل به افراد میلیارد دلاری در سطح کره زمین شده. البته اینو بهتون بگم، آمارها نشون داد از سال 1984 به بعد روز به روز نایکی به پیشرفت خودش ادامه داد. آمارها رو هم واسهتون اسلاید به اسلاید میذارم. چند تا دلیل داره، اینم افرادی که از نایکی استفاده کردن میگن که چه شد که نایکی رو استفاده کردن و چه دلیلی رو برای انتخاب نایکی به عنوان کتونی روزمره و استفاده ورزشی داشتن. ببین، اولین چیزی که همشون اعلام کردن یک شعار زیبایی نایکی داره، اونم جاست دو ایته. یعنی افرادی که میرفتن برند نایکی رو انتخاب میکردن برای استفاده روزمره و ورزشی، این حس بهشون القا میشد که آقا این برند داره بهشون کمک میکنه در مسیری که دوست دارن گام بردارن. یعنی این حس رو بهشون منتقل میکنه که شما با پوشیدن کتونی های برند نایکی روز به روز بیشتر به سمت موفقیت حرکت میکنید. موضوع دومی که یه خورده اشاره بهش غیر مستقیم بوده، حضور بیل باورمن بوده. آقای باورمن با اینکه به صورت مستقیم اثر نداشته، ولی شما فرض بکنید شرکت‌های مثل آدیداس یا پوما یا هزاران شرکت کتونی سازی دیگه به سختی میتونن وارد عرصه المپیک بشن، ولی آقای باورمن با نفوذی که داشته تونست نایکی رو در اولین سال وارد المپیک بکنه. خب وقتی یک کتونی وارد المپیک میشه و ورزشکارهای المپیکی اینقدر از این کتونی استفاده میکنن، مسلماً افراد یک دید مثبتی نسبت به اون پیدا میکنن و میگن که آقا کتونی که ورزشکارای المپیکی باش نتیجه گرفتن حتما ارزش استفاده مستقیم روزمره یا ورزشی رو داره. موضوع سومی که خیلی بهش اشاره میشد آمریکایی بودن برنده. ببینید به صورت کلی من در چند تا اپیزود قبل هم که برندها رو بررسی می‌کردم می‌دیدیم یک نقطه عطفی برای همه برندها بود زمانی که میتونستن وارد بازار آمریکا بشن. یکی از دلایلش مصرفگرا بودن مردم آمریکاست و خرید زیادشون از اجناسه. موضوع دومی که پای برندها معمولاً از طریق آمریکا باز میشه به کشورهای متفاوت مثل چین و کشورهای آسیایی. همین باعث شد برند نایکی چون توی آمریکا متولد شده بود به راحتی بتونه در کشورهای دیگه خرید و فروش و صادرات بشه.
این نقطه عطفی بود واسش، یعنی همون اول در یک نقطه عطف در سال 1972 متولد شد، در یک نقطه‌ای که در یک مکانی که اون مکان هم یک مکان عطف برای شرکت‌های دیگه بود و اصلا خوشنامی برندهای آمریکایی کمک خاصی به برند نایکی برای موفقیت و پیروزیش داشت. مورد بعدی این بود که شرکت‌های مثل آدیداس و پوما بیشتر می اومدن تمرکز خودشون رو روی پیروزی‌های ورزشیشون قرار بدن، اما نایک اومد یه کار خیلی قشنگ کرد. گفت آقا من یک سبک زندگی هستم، یعنی شما با پوشیدن تیپ و استایل نایکی میتونید به صورت روزمره زندگی کنید و پیرنها و کفشای ورزشی رو داد که شما علاوه بر این که میتونستید در مسابقات ورزشی ازشون استفاده کنید، میتونستید با لوگو و برند نایک به صورت روزمره در زندگی خودتون ازش استفاده بکنید. این احساس تعلقی که بین مخاطبهای نسل جوان ایجاد کرده بود باعث شده بود که فروشش به مرور نسبت به آدیداس و پوما بیشتر و بیشتر بشه. و دوستان مورد پنجمی که شاید آخرین مورده ولی خیلی مورد مهمی است، اینه که برند نایکی با ورود پولی که به این مجموعه انجام شد سعی کرد از نظر فناوری از رقبای خودش پیشی بگیره. از سال 2000 تقریبا هر سال یک فناوری جدید میذاشت. من لیست فناوری‌هاشو این گوشه وسطو می‌نویسم، راجع به هر کدوم از اینها میشه 1 ساعت تا 2 ساعت صحبت کرد که اینجا جای صحبت در خصوص فناوری‌هایی که ابداع و نوآوری کرده نیست. از سال 2000 به بعد نایکی باز هم متوقف نشد. سال 2003 اومد برند کانورس رو خریداری کرد. برند کانورس همون برندی که یه مدت کتونی‌های آلستار رو میزد که توی ایران هم خیلی محبوب شده بود. کتونی‌های آلستار رو گرفت و تولید کرد و زیر مجموعه نایکی برند کانورس رو رشد داد و برند کانورس هم الان یکی از برندهای محبوب زیر مجموعه برند نایکی هستش. سال 2003 میشه گفت که بعد از سال 1972 و سال 1984 قراردادش با مایکل جردن شد نقطه عطف سوم، قراردادی که با آقای کریس رونالدو است. سال 2003 برند نایکی اومد یک قرارداد مستقیم با کریس رونالدو بست و از اون به بعد اسپانسرشیپ مستقیم کریس رونالدو بر عهده برند نایکی بود و لباسا و کتونی‌های ورزشیش رو برند نایکی تامین می‌کرد. از اون موقع به بعد فوتبال پلیر هایی که فن کریس رونالدو بودن شدن فن نایکی و خیلی اتفاق جالبی افتاد. از سال بعدش، یعنی 1 سال بعد از این قرارداد، مجموع فروش 2 برند آدیداس و پوما به تنها برند نایکی نمیرسید و این اختلاف تا به امروز هم همچنان ادامه داره. شما میبینید که یک برند به خاطر اینکه در رقابت شکست نخوره باید روز به روز و ثانیه به ثانیه خودش رو آپدیت بکنه. آمارهای شرکت نایکی رو میبینید احساس میکنید که واقعا الهه نایکی انگار پشت این برند خیلی استوار و محکم ایستاده. اما میخوام یک تفاوتی بین کسب و کار و یک امپراتوری رو بهتون نشون بدم. اگر یک شخص یک کسب و کار داشته باشه بعد از اینکه خودش میره کنار کسب و کارش شکست میخوره، مثل مغازه‌داری که بعد از اینکه خودش به اصطلاح فوت میکنه یا به هر دلیلی از کار کناره‌گیری میکنه یا کرکره رو میکشه پایین، دیگه فروشی نداره. اما میخوام یک امپراتوری رو بهتون نشون بدم. سال 1999 آقای بیل باورمن فوت کرد و سال 2016 آقای فیلیپ به صورت کلی از هیئت مدیره اصلی نایکی کناره‌گیری کرد، ولی خب اثر داره، نقش آفرینی میکنه، اما دیگه تصمیم گیرنده اصلی نیست. اما از سال 2016 به بعد هنوز که هنوزه برند نایکی متوقف نشده و رشد هر سالش بیشتر از رشد سال گذشته‌شه. این فرق یک امپراتوری با یک کسب و کار. داستان برند نایکی رو شنیدید و امیدوارم که از این داستان لذت برده باشید و نتایج خوبی رو ازش گرفته باشید. من نتیجه هایی که از این گرفتم یه دونشون خیلی تکراریه و در تو همشون مشهوده و اکثر برندهایی که بررسی کردم این ویژگی توشون هست. اولی و مهمترین موضوع یافتن فرصت هاست دوستان. من همونطور که در داستان ردبول گفتم، در داستان مکدونالد گفتم، در داستان آزمایش گفتم، در داستان و هزاران داستانی که در این کانال مطرح شده و مطرح خواهد شد، یک شخصی در یک جایگاهی یک فرصتی رو پیدا کرده و دیده که بقیه افراد ندیدن. همیشه حواستون به فرصت ها باشه. یافتن فرصت ها میتونه بهتون کمک بکنه که کاری رو انجام بدید که بقیه افراد نمیتونن انجام بدن. موضوع دومی که توی این داستان خیلی مشهودتر بود انتخاب یک شریک و یا یک یار مناسبه. یک دبیر عربی بود کنکور درس میداد، میگفت که یار خوب تمام ماجراست و واقعا هم همینه. اینو نباید صرفا تو ازدواج در نظر بگیریم. فرض بکنید فیلیپ با شخص غیر آقای بیل باورمن
این شراکت خودش رو میبست و هر شخص دیگه ای رو انتخاب میکرد. خیلی مشکلات دیگه پیش میومد. شاید برند نایکی به اینجا میرسید، ولی مسلما تو این زمان کم نمیشد. پس در انتخاب هم مسیر خودتون دقت بکنید. در آخر اگر از این ویدیو خوشتون اومد با یک لایک میتونید به ما خیلی کمک بکنید و اگر میخواید داستان شرکت های دیگه مثل ارج، مثل آزمایش و داستان شرکت های بزرگ و کوچیک رو بدونید، یه سر به کانال ما بزنید. این کانال به درد شمایی میخوره که آینده خودتون براتون مهمه. و در آخر هر جای این کره زمین عزیز هستید در پناه خدا باشید. خدا نگهدار.